با سلام به مولکیول‌ها خوش اومدید. امروز راجع به زنجیره انتقال الکترون از گفتار 2 از فصل 5 زیستشناسی 12 تجربی با شما هستیم. میایم و زنجیره انتقال الکترون را به صورت کامل و به صورت ساده برای شما توضیح میدیم. گفتار دوم شامل چرخه کربس یا چرخه TCA میشد که در ویدیو قبلی توضیح دادیم و با زنجیره انتقال الکترون این گفتار رو تموم میکنیم. قبل از اینکه بریم زنجیره انتقال الکترون رو ببینیم یه بار دیگه برگردیم ببینیم تا الان به کجا رسیدیم. مرحله اول گلوکوز تبدیل شد به پیروات طی قندکافت یا گلیکولیز. بعد از اینکه پیروات ما توی سیتوپلاسم تولید شد، این پیروات به میتوکندری میره و بعد از رفتن به میتوکندری اسیتیل کوآنزیم A تولید میشه. توضیح دادیم که اسیتیل کوآنزیم A با یک مولکول 4 کربنی توی چرخه کربس میکس میشه و چرخه کربس رو شروع میکنه و طی چرخه کربس مولکول های حامل الکترون مانند NADH و FADH2 درست میشن که به زنجیره انتقال الکترون میرن که در نهایت ATP تولید میشه. الان ما میایم راجع به زنجیره انتقال الکترون صحبت میکنیم. زنجیره انتقال الکترون مهمه که بدونید کجا داره اتفاق میفته. توی میتوکندری داره اتفاق میفته و غشای داخلی میتوکندری. پس ما میایم این اسمها رو اینجا بنویسیم. اینجا غشای داخلی میتوکندری هست. و لازمه که بدونید که اینجا بخش بین دو غشای میتوکندری هست و اینجا بخش داخلی میتوکندری. میتوکندری اسم دیگهش تو کتابتون گفته راکیزه. پس اینها رو هم لازمه که بدونید. توی بخش داخلی میتوکندری یون هیدرونیوم یا پروتون وجود داره که اینها باید انتقال پیدا کنن به بخش بین دو غشا. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ما اینجا یک آنزیم ATP ساز داریم، به این میگیم آنزیم ATP ساز و این آنزیم ATP ساز قراره برای ما ATP تولید کنه. اما چجوری این آنزیم ATP ساز میاد برامون ATP تولید میکنه؟ یک انرژی لازم داره این آنزیم که بتونه مانند یه موتور بچرخه دور خودش و این چرخیدن این آنزیم ATP ساز باعث میشه که ATP تولید بشه. اما این انرژی در آنزیم ATP ساز از کجا میاد؟ خب توی چرخه کربس ما یه سری مولکول داشتیم همونطور که گفتیم مانند NADH و FADH2 که برای ما درست شد و این مولکول‌ها میان اینجا و الکترون‌های خودشون رو انتقال میدن. چیزی که ما اینجا داریم یک سری کامپلکس از جنس پروتئین روی غشای داخلی میتوکندری قرار دارن که میان این الکترون‌ها رو میگیرن و انتقال میدن. چجوری این اتفاق میفته؟ به فرض مثال ما اینجا NADH رو داریم. NADH ما میاد الکترون خودش رو به این کامپلکس میده و در این پروسه تبدیل میشه به NAD مثبت به علاوه یک پروتون و همینطور در کامپلکس های بعدی FADH2 میاد الکترون خودش رو انتقال میده به این کامپلکس و چیزی که تولید میشه FAD هست. اینکه چرا اینجا یه پروتون درست شد و اینجا درست نشد در سطح کتابتون نیست، به نظر من خیلی هم بهش اهمیت ندید. طی این انتقال الکترونی که اینجا داره اتفاق میفته اینجا باز هم الکترون انتقال پیدا میکنه. الکترون رو ما میایم با ای منفی نشون میدیم. الکترون ها دارن اینجا انتقال پیدا میکنن و طی این انتقال این پروتون هایی که توی فضای داخلی میتوکندری قرار دارن میان پمپ میشن توسط این کامپلکس ها و میان به فضای بین دو غشای میتوکندری. خب طی این اتفاق غلظت این پروتون ها توی فضای بین دو غشا داره بیشتر و بیشتر میشه و بیشتر شدن این پروتون ها توی این فضا داره یک شیب غلظت الکتروشیمیایی درست میکنه. شیب غلظت الکتروشیمیایی، اینجا چیزی که ما داریم بهش میگیم شیب غلظت
الکتروشیمیایی که اون رو با دلتا پی نشون میدیم. این یکی از روش‌های تولید ATP است. توی ویدیوی قبلی ما گفتیم که روش‌های تولید ATP 3 نوع بود. یکیش در سطح پیش ماده بود که توی گلیکولیز یا قندکاف اتفاق میافتاد. یکیش با استفاده از انرژی نوری هست که توی فتوسنتز فصل بعد اتفاق میفته. این یکی با استفاده از شیب الکتروشیمیایی هست، روشی از ساخت ATP است که تقریبا توی همه موجودات زنده اتفاق میفته. خب الان اتفاقی که میفته، آنزیم ATP ساز میاد از این شیب الکتروشیمیایی استفاده میکنه و این پروتون ها رو در خودش قرار میده و قرار گرفتن این پروتون ها در آنزیم ATP ساز باعث میشه که این آنزیم دور خودش مثل یه موتور بچرخه و چرخیدن آنزیم ATP ساز باعث میشه که ADP تبدیل بشه به انرژی ما که ATP هست و ATP به این صورت اینجا تولید میشه. نکته دیگه که باید بدونیم اینه که این الکترونی که اینجا داره انتقال پیدا میکنه در نهایت باید به یه چیزی منتقل بشه. آخرین گیرنده الکترون در زنجیره انتقال الکترون اکسیژن هست. یعنی این اکسیژنی که ما نفس میکشیم در نهایت باید بیاد و این الکترون رو بگیره. اکسیژن میاد و این الکترون رو دریافت میکنه و تبدیل میشه به آب. برای همین هست که موجودات زنده‌ای مانند جانوران برای زنده موندن نیاز به نفس کشیدن دارن و طی این نفس کشیدن دارن اکسیژن میگیرن، چون اکسیژن در زنجیره انتقال الکترون باید آخرین گیرنده الکترون باشه. اگر این اکسیژن وجود نداشته باشه این الکترون نمیتونه خودش رو به اکسیژن برسونه، این الکترون ها منتقل نمیشن و تولید انرژی توی سلول متوقف میشه. چرخه کربس دیگه انجام نمیشه چون الکترون ها نمیتونن توی این زنجیره انتقال پیدا کنن و اون سلول دچار کمبود انرژی میشه و فعالیت‌های بیوشیمیایی سلول به هم میریزه و در نهایت منجر به مرگ سلول میشه. پس اکسیژن آخرین گیرنده الکترون در زنجیره انتقال الکترون هست و عدم وجود اکسیژن با زندگی پرسلولی توی جانوران سازگار نیست. خب کاری که ما اینجا کردیم اومدیم موضوع رو یه مقدار ساده تر توضیح دادیم، اما کتاب اومدن واکنش ترکیب شدن آب با الکترون رو هم نوشته که ما اونو اینجا می نویسیم. اتفاقی که اینجا داره میفته، این الکترون داره میکس میشه با این اکسیژن و واکنشش به این صورت میشه: یک مولکول اکسیژن میکس میشه با 2 تا الکترون و چیزی که برای ما تولید میکنه یون اکسید هست که با 2 بار منفی نشون میدیم. برای اینکه این معادله موازنه بشه اینجا رو به صورت 1/2 اکسیژن مینویسیم و در مرحله بعدی این یون اکسید میاد و میکس میشه با 2 تا پروتون و چیزی که تولید میشه یک مولکول آب هست. پس این واکنش رو هم حتما به این صورت بلد باشید که اگر توی امتحاناتون اینجوری مطرح شد بتونید جواب بدید. این اتفاقیه که داره اینجا میفته. خب ما میایم زنجیره انتقال الکترون رو یه بار دیگه سریع مرور میکنیم. زنجیره انتقال الکترون مرحله آخر تنفس هوازی هست. سوال ازتون میپرسن این زنجیره کجا اتفاق میفته؟ روی غشای داخلی میتوکندری داره اتفاق میفته. چه چیزهایی توی این زنجیره نقش دارن؟ آنزیم ATP ساز رو داریم که ATP تولید میکنه. یک سری کامپلکس داریم که اسمشون رو لازم نیست بلد باشین و میان الکترون ها رو انتقال میدن. این الکترون ها از چرخه کربس میان. این الکترون ها از چرخه کربس اومدن و اینجا الکترون های خودشون رو منتقل میکنن به این کامپلکس ها. اینجا NADH ما الکترون خودش رو میده به این کامپلکس و تبدیل میشه به NAD مثبت. در واقع این کامپلکس داره کاهش پیدا میکنه و NADH داره اکسایش پیدا میکنه. خب انتقال این الکترون ها باعث میشه که یون هیدرونیوم یا پروتون ها پمپ بشن به فضای بین 2 غشای میتوکندری. این فضای بین 2 غشای میتوکندری هست که این پروتون ها از بخش داخلی میتوکندری
میرن به فضای بین دو غشا. زیاد شدن پروتون ها در این منطقه باعث میشه که یک شیب غلظت الکتروشیمیایی تولید بشه. چرا الکتروشیمیایی؟ چون یک ماده شیمیایی باعث میشه که فضای بین دو غشای میتوکندری مثبت‌تر بشه نسبت به فضای داخلی. آنزیم ATP ساز میاد و از این شیب غلظت استفاده میکنه، این پروتون ها رو برمیگردونه به فضای داخلی یا ماتریکس میتوکندری و طی این انتقال این آنزیم دور خودش میچرخه مانند یه موتور و این چرخش باعث میشه که ADP تبدیل بشه به ATP و طی این واکنش تقریباً 30 ATP به ازای هر مولکول گلوکوز تولید میشه. الکترون هایی که اینجا دارن انتقال پیدا میکنن در نهایت خودشون رو به اکسیژن منتقل میکنن. اکسیژن آخرین گیرنده الکترون هست. این اکسیژن با این الکترون میکس میشه، در اولین واکنش یون اکسید درست میکنه. این یون اکسید با 2 تا پروتون میکس میشه و تولید آب میکنه. این شد زنجیره انتقال الکترون. آخرین نکته‌ای که در گفتار 2 فصل 5 مطرح شده اینه که تنفس یافته‌ای چجوری تنظیم میشه. تنظیم تنفس یافته‌ای امکان داره توی این مرحله گلیکولیز انجام بشه یا امکان داره توی چرخه کربس انجام بشه و معمولاً بستگی داره به مهار این آنزیم هایی که اینجا دارن این واکنش ها رو انجام میدن. اسم آنزیم ها توی کتاب شما نیومده و چجوری این آنزیم ها تنظیم میشن هم به صورت مفصل توضیح داده نشده. تنها چیزی که ما باید بدونیم اینه که وقتی ATP زیاد باشه توی سلول، وقتی توی سلول ما ATP زیاد بشه، به این معنی است که سلول ما به اندازه کافی انرژی داره. بنابراین وقتی که ATP زیاد باشه میاد و گلیکولیز رو متوقف میکنه. به گلیکولیز میگه ما دیگه نیازی نداریم که گلوکوزها رو تبدیل بکنیم به پیروات. همچنین میاد و چرخه کربس رو هم متوقف میکنه. به چرخه کربس میگه ما دیگه به مولکولهای حامل الکترون نیازی نداریم و این چرخه رو میتونیم متوقف کنیم. وقتی که ATP های ما مصرف بشه، یعنی یه فسفات ازشون جدا بشه، تبدیل میشه به چی؟ تبدیل میشه به ADP یا تبدیل میشه به AMP، آدنوزین دی فسفات یا آدنوزین مونوفسفات که توضیح دادیم توی ویدیوهای قبلی. این اتفاق که بیفته ATP یا AMP میان به چرخه کربس میگن انرژی داره کم میشه، ATP ها دارن مصرف میشن و ما همه تبدیل شدیم به ADP و AMP. بنابراین ما باید چرخه کربس رو زیاد کنیم. پس چرخه کربس و گلیکولیز توسط ATP مهار میشن. وقتی ATP زیاده یعنی اینکه انرژی زیاده، ما دیگه نیازی به این واکنش ها نداریم. و وقتی که ADP زیاد باشه و AMP زیاد باشه یعنی چی؟ یعنی که این ATP داره هیدرولیز میشه، داره استفاده میشه، پس این ATP داره کم میشه. پس با زیاد شدن ADP و AMP چرخه کربس افزایش پیدا میکنه و همچنین گلیکولیز هم افزایش پیدا میکنه که پیروات بیشتری تولید بشه و این چرخه دوباره انجام بشه. با این مطلب گفتار 2 از فصل 5 زیستشناسی تجربی هم تموم میشه. در گفتار بعدی با تنفس بی‌هوازی، تخمیر لاکتیکی و تخمیر الکلی با شما هستیم. توی مولکیورا ما میایم مطالب پیچیده زیستشناسی و پزشکی رو به صورت ساده بیان میکنیم و اگر که شما این مطالب براتون مفید هست حتما به کانال ما سابسکرایب بشید و تا بدونید که از آپلود شدن ویدیوهای بعدی با خبر باشید. خیلی ممنون.